ویدیوی حاضر بنا به درخواست علاقمندان به یادگیری نوازندگی سنتور و با استفاده از منابع مختلفی از جمله دستور سنتور، نوشته استاد فرامرز پایور و شیوه سنتور نوازی تألیف استاد پشنگ کامکار تهیه شده است. لازم به یادآوری است که هنر نوازندگی را اگرچه میتوان از طریق این ویدیوها آغاز کرد، اما نباید حضور و نظرات مربی یا استاد را نادیده گرفت. آموزش سازهای موسیقی بنا به خصوصیات فردی و توانایی‌های شخصی شکل می‌گیرد و تکامل می‌یابد. در این مجموعه به مختصری از تئوری موسیقی، تمرین‌های مقدماتی مضراب، جهت حرکت صحیح دست و مچ، اطلاعاتی در مورد ساز سنتور و همچنین درس‌هایی در مورد کوک سنتور و نگهداری این ساز پرداخته می‌شود. امید است که این کار به گسترش و آشنایی بیشتر با این ساز و فرهنگ موسیقایی ایران بیانجامد. با سلام و درود خدمت دوستان عزیزی که این ویدیو رو تماشا میکنن. این ویدیوها به تقاضای دوستانی در حال ضبط شدن هست که مدتها بود میخواستند که ما ویدیوهایی در مورد تدریس سنتور و آموزش موسیقی مربوط به اون روی اینترنت قرار بدیم. فرصت ایجاد شد و ما در حال انجام این کار هستیم. این کار در حقیقت یک سری از آموزش‌های مختلف سنتور خواهد بود که ما سعی می‌کنیم روند کلی کلاس‌های سنتور رو توی این ویدیوها دنبال کنیم. به طور مثال در ابتدای کار خب مطالب مربوط به آموزش نوت‌های موسیقی هم ابتدایی هستند، هم در خیلی از کتاب‌ها موجودند. ولی ما سعیمون رو خواهیم کرد که توی این کلاس‌ها روند کلی رو حفظ بکنیم، ولی توجه رو روی مطالبی بذاریم که ممکنه برداشتش از روی کتاب‌ها یا جزوات مشکل تر باشه و اون چیزهایی رو که مربوط به کتاباست و جزوات و میتونیم اونجاها پیدا بکنیم رو کمتر روش تاکید بکنیم. به همین دلیل من شروع میکنم با تدریس آموزش نوت‌های روی سنتور و کلاً آموزش نوت‌های موسیقی، ولی سعی میکنم سریعتر از این موضوع بگذرم و به ساز برسم. ولی دوستان عزیزی که این ویدیوها رو تماشا میکنن باید توجه داشته باشند که درسته که ما دوست داریم شروع بکنیم به سرعت بریم سراغ ساز و شروع کنیم به نواختن، ولی این یه مقدماتی احتیاج داره که ما باید حتما بچینیم قبل از اینکه به ساز برسیم. این دلایلی داره، دلایل مختلفی داره که از حوصله این ویدیو خارج، ولی مطمئن باشید که آموزش و یادگیری این مطالب به سرعت آینده آموزش شما و در حقیقت نوازندگی شما کمک بسیاری میکنه. به همین دلیل من همین الان شروع میکنم به تدریس مبانی تئوری موسیقی. ما میدونیم که موسیقی به طور کلی از دو عامل کلی تشکیل شده. این دو عامل کلی اون چیزی هستند که ما به عنوان پیچ در زبان انگلیسی یا صدایی که موزون هست و زمان تایم یا ریتم ازش یاد میکنیم. زمان اون چیزی هست، اون محوری هست که موسیقی در طول اون حرکت میکنه و در حقیقت عامل دیگه یعنی پیچ یعنی ارتفاع صدا و یا فرکانسی، اینها در حقیقت تعیین کننده صدایی هستند که تولید میشن. این دو عامل حرکت موسیقی رو به وجود میاره و در حقیقت شما یک صدایی رو میشنوید. به طور مثال من یه ملودی خیلی ساده میخونم که ممکنه همه شماها شنیده باشید، مثل این ملودی مرغ سحر. مرغ سحر ناله سر کن. این ملودی در حقیقت خیلی ساده است، میگه سول دو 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 سی لا سی دو،
الان کاری که من کردم، نوت هایی رو که خوندم، سول، دو، اینها پیچ هستن و زمانی که اینها در اونها قرار گرفتن رو بهش میگیم ریتم. یعنی در حقیقت اون ریتمی رو که من میتونم در حقیقت با دستم هم بزنم، بگم من الان پیچ رو جدا کردم و فقط ریتم رو اجرا کردم. درسته؟ خب این دو عامل توسط نوت‌های موسیقی نشون داده میشن. عامل صدا و یا فریکانسی و یا پیچ توسط نوت‌هایی رو که ما 7 تا از اونها رو میشناسیم شناخته میشن و هم بیشتر شما در حقیقت این صداها رو همه رو شنیدید. دو، ره، می، فا، سول، لا، سی. این اسمهایی هست که برای اینها، برای این صداها اتخاذ شده و ما از اونها استفاده میکنیم. در کشورهای انگلیسی زبانی مثل آمریکا و انگلیس از A, B, C, D, E, F, G استفاده میکنن که از نوت لا شروع میشه. ولی سنتاً موسیقی ایرانی با اسمهای دو، ره، می، فا، سول، لا، سی شروع شده و ما سعی میکنیم از اینها استفاده بکنیم، به خاطر اینکه بیشتر ادبیاتی که برای ساز سنتور و یا سازهای دیگه ایرانی اتخاذ شدن همشون از این ادبیات استفاده میکنن. موسیقی ایرانی هم توسط معلم‌های تدریس میشه که بیشتر به این روش آشنان. در نتیجه ما از این روش استفاده میکنیم. دوستانی که از ABCD استفاده کردن باید زحمت بکشن یک جوری خودشون رو با این سیستم آشنا بکنن که راحت تر باشن. خب همونطوری که گفتیم نوت‌های موسیقی 7 تا هستن: دو، ره، می، فا، سول، لا، سی. نوت بعدی که بعد از این نوت ها میاد دوباره دو هست. یعنی در حقیقت شما یک دایره ای رو تصور بکنید که از نوت دو شروع شده، ره، می، فا، سول، لا، سی و دوباره برمیگرده روی نوت دو و این دایره مدام ادامه داره تا جایی که در حقیقت ما به حدی میرسیم که گوشمون نمیشنوه. از بم شروع میشه، صدای بم، صدای مردونه، صدای کلوفت، و به صدای زیر میرسه، صدای بالا، صدای زیر، صدای زنانه که در حقیقت از اینجا شروع میشه: دو، ره، می، فا، سول، لا، سی، دو، ره، می، فا، سول، لا، سی. همینجوری ادامه داره. ساز پیانو 7 دور این نوت ها رو تقریبا تکرار میکنیم. در حقیقت 7 دور و 2 نوت. این 7 دور رو ما بهش میگیم 7 اکتاف. یعنی در حقیقت من اگر از نوت دو شروع بکنم، دو، ره، می، فا، سول، لا، سی، به نوت دو که برسم نوت هشتم محسوب میشه. این نوت هشتم یک اکتاف بالاتر از نوت دو هست و این مفهوم اکتاف رو شما روی سنتور خیلی راحت میتونید درک بکنید، به خاطر که صداهای یک طرف ساز با اون طرف ساز فاصله اکتاف دارن. اگه دوستانی هم دوست دارن بدونن این کلمه اکتاف از کجا اومده، در حقیقت از کلمه هشت میاد. آکت در یونانی به معنای هشت هست و وقتی که میگیم اکتاف یعنی فاصله هشتم و در حقیقت دو، ره، می، فا، سول، لا، سی، دو، 8 نوت با نوت اولی اختلاف